درود وقتتون بخیر. امروز 14 ژانویه 25 دی ماه در خدمتتون هستم. دیروز پیروز خیلی پریروز بیشتر خیلی بازار حرکتی نکرد، ولی دیشب بازار یه حرکت بزرگی داشت. من تحلیلش رو واسهتون گذاشته بودم، تو این 2 روز آپدیتی نذاشتم چون واقعا هیچ تغییری نداشت و شما همون ویدیو رو می‌دیدید میتونستید نسبت بهش پوزیشن باز کنید. فقط من تکرار اون مکرراتی بود که هر روز بهتون میگفتم، پس نمیخواستم الکی وقتتون رو بگیرم. واسه همین من نیومدم مثلا دوباره ویدیو بگیرم همون چیزایی که قبلا بودا بهتون بگم. ولی یه حرکتی دیروز داشتیم. امروز می‌خوایم حرکت دیروز رو بررسی کنیم، حرکتی که امروز قراره داشته باشیم رو بررسی کنیم و حرکت‌های پیش رویی که قراره در آینده داشته باشیم رو هم یه بررسی با هم داشته باشیم. من بخوام قبلش یه نگاهی داشته باشم، اول میرم سر می‌زنم به فارکس فکتوری به خاطر اخباری که موجوده توی بازار. یه سری اخبار کلی داریم که مثل همیشه هست روی آیودی، جی پی وای و ین ژاپن و یوان چین که اخبار مهممون اینا نیستن. میتونم حالا یه نگاهی واسهتون بندازم. امتومانی سوپلای سالانه چین، حجم نقدینگی موجود توی اقتصاد چینه که رشد بیشتر از حد انتظار میتونه به ما نشون دهنده سیاست انبساطی باشه که ما اگه خبر رو ببینیم پرویسش 71 بوده، فورکستش 73 بوده، اکچوالش هم 73 بوده. چون از قبل میدونستن حالا ممکنه همچین اتفاقی بیفته، پس تاثیر آنچنانی هم نمیتونه واسه ما داشته باشه. بعدیش میایم نشون دهنده میزان اعتبار جدید اعطا شده توسط بانک‌ها که قبلا 580 بیلیون بوده، انتظار 890 بیلیون داشتن ولی به 990 بیلیون افزایش پیدا کرده. خب عدد واقعی چون 990 بیلیون بالاتر از پیش بینی بوده، افزایش اعتبار نشون میده که سیاست انبساطی میتونه رشد اقتصادی چین رو تقویت کنه. چین خب یکی از حالا بازیکنای داستانمون میتونه به حساب بیاد به خاطر شرایطی که هست. پس این رشد اقتصادی چین میتونه باعث رشد بیت کوین در طولانی مدت یا بلند مدت باشه. یه تأثیری میتونه داشته باشه. بعد روی حوزه اروپاست و بانک‌های اروپا چه مهم دیگه نیست. میان 2 تا خبر مهم داریم، کور پی پی آی ماهانه و پی پی آی ماهانه. اگر که فارکس کار میکنید میدونید اخبار چیه و چه تاثیراتی میتونه داشته باشه. ولی اگه فارکس کار نمیکنید و توی کریپتو کار میکنید خیلی با این اخبار آشناییت ندارید. من الان واسهتون اخبار رو میگم، تاثیراتش رو میگم تا ببینیم چه شرایطی میتونه وارد بازار بشه و چه نوساناتی توی چه جهاتی میتونیم پیش بینی کنیم. پیش بینی که نمیتونیم انتظارش رو داشته باشیم. اینجا ما پرویزش 2 دهم بوده، فورکستش 2 دهمه و دوباره 14 و 14. پس عملا تغییری نداشتیم و اگه اکچوالش همین اتفاق بیفته به خاطر تغییر نداشتنش، ما میتونیم روند خنثی از نظر اخبار داشته باشیم. یعنی بازار ممکنه جهتی داشته باشه، ممکنه جهتی بگیره، حالا چه نزول چه صعودش، ولی از نظر اخبار نمیتونیم بگیم که آره اخباری الان امروز پی پی آی تاثیرگذار بوده واسش. حالا اصلا کور پی پی آی آمریکا چیه؟ نشون دهنده تغییرات قیمت تولید کننده بدون در نظر گرفتن انرژی صرف شده و غذاه که این شاخص میاد تاثیر مستقیم روی تورم اون کشور میذاره، یعنی روی دلار آمریکا. و بعدش هم یه خبری هم که هست واسه پی پی آیه که باز اینم همونه دیگه. کور پی پی آی تقریبا یکی‌ان، فقط یک جا تقریبا میشه گفت که یه اختلافی دارن. بهتون گفتم کور پی پی آی میگن اون قیمت تولید کننده اصلی و تغییرات قیمت اون غذا و اون اقلام پرنوسان رو در نظر نمیگیره، ولی پی پی آی میاد در نظر میگیره. یعنی تنها تفاوت اصلی که میتونیم در نظر داشته باشیم همینه. پس این تغییرات میتونه وارد نوسان بازار بشه اگه تغییری داشته باشه. حالا بذار بگم چه تغییری میتونه داشته باشه. اگه پیش بینی که انجام شده اتفاق نیفته و افزایشی باشه، باعث ریزش کریپتو و افزایش دلار میشه. واسه جفتشه ها، یعنی هیچ تفاوتی نداره. پس اگه جفتشون افزایشی باشن میتونن باعث این بشن که بیت کوین و کریپتو نزولی تر بشه، فشار نزول بیشتر وارد شه و دلار آمریکا که همون DXY ایندکس دلار میشه، چارت شما سعودی ببینیم. قطعا ما تو تایم‌های 15 نیم و 1 ساعته موقع خبر به شدت نوسان میتونیم داشته باشیم. شدوزنی‌های زیادی میتونیم بکنیم. اگه اخبار اونجوری که انتظار داریم پیش بره میتونه شرایط رو یکم مثلا تو اون لحظه هیجانی بکنه، ولی بلند مدت من تأثیری نمیبینم به خاطر نرخ بهره‌ای که هست. من بلند مدت‌تر میتونم انتظار داشته باشم که یکم این داستانای نرخ بهره به نفع کریپتو و روند کریپتو رو یکم سعودی‌تر بکنه. خب این بود از اخبار. من میرم سر میزنم به لیکویدیتی هیت مپ توی سایت کنگلس. بیایم ببینیم لیکویدیتی هیت مپ سایت کنگلس چیا بهمون میگه.
مدل 2 شو بیاریم. مدل 3 چی بود؟ فقط نیومدم تو این سایت، یادم رفته چجوری بود. اوکی. خب من برم اینا توی ویکلی آها اوکی نمیتونم ببینم. توی 2 چی میتونم ببینم؟ توی 2 میتونم ببینم. این از مدل 2 توی کوین گلس و تایم هفتگیش لیکویدیتی مپ که بخوایم یه نگاهی بندازیم، محدوده های 95800 96300 این حدودا به خاطر سقف رنجی که بوده ما یه مقدار نقدینگی داریم که اگه بخوایم به اون سمت پاشیم حرکت داشته باشیم ممکنه نقطه ورودها یکم سخت‌تر بشه، ممکنه نقطه ورود لانگ بهمون سخت‌تر بده یا مثلا کلا بپره زودتر مثلا اتفاق بیفته. اینجا رو میتونید در نظر بگیرید که منطقه نقدینگی مهمی میتونه واسه ما باشه. برم 3 روزه رو یه نگاهی بندازم. توی 3 روزم به همین صورت ما محدوده‌های 95890 96000 تا نقدینگی داریم و از طرفی هم رو به پایین ما محدوده 93000 تا نقدینگی داریم که من روی چارت بیشتر واسهتون تعریف کنم. اینا خواستم مثلا همینجوری کلی نشون بهتون بدم که شرایط کلا لیکویدی هیت مپی که حالا هست و یه نگاهی داشته باشیم. میرم توی چارت بیت کوین تحلیل بخوام شروع کنم. ماهانه رو امروز شروع می‌کنیم یه نگاه بندازیم چون تقریبا نصف ماه رفته. کندل هفتگی که داره میزنه دیتاهای آنچنانی بهمون میده؟ نه. کندل ماهیانه قبلی دیتاهای آنچنانی بهمون میداد؟ تقریبا نه. چرا؟ چون آقا ما اینجا ریجکت شدیم، رو به پایین حرکت کردیم، بادی کوچیک بوده، فاصله بین تنکان و کیجن اتفاق افتاده، فاصله بین کندل‌ها و خطوط اتفاق افتاده، فاصله خطوط و ابر اتفاق افتاده، انتظار اصلاحمو داریم، ولی کلا روند خیلی به شرایط مبتنیه. خیلی نمیتونیم اون تأثیری که توی هفتگی انتظارش رو داریم داشته باشیم، چون میگم بلند مدت انتظار ما اینه که یکم سعودی‌تر باشه. ولی یه خبری دیروز اومد که یه وحشتی رو به نظر من میتونه توی مارکت رقم بزنه و این ریزش‌ها میتونه دلیل بر اون هم باشه. دولت آمریکا یه حالا خبری رو منتشر کرده که 6.5 میلیارد بیت کوین فکر کنم قراره فروخته بشه که خب این مقدار به شدت مقدار زیادیه، مخصوصا هم توی این شرایط و انتظار ما رو واسه یه ریزش یا اصلاح میتونه خیلی بیشتر کنه. این خبریه که میتونه توی بلند مدت این کندل ماهیانه رو یکم نزولی‌تر کنه، یعنی کندل سبز رو بیاد قرمز کنه، چون 2 تا شب رو به بالا هم داریم. انتظار من این هست که یه کوچولو رو به پایین یه حرکتی داشته باشیم. از طرف دیگه ADX هم داره آروم آروم قدرت میخوره، DI ها هم تقریبا دارن سمت هم حرکت میکنن، فاصله هم که کلا مناسب نیست. با 3 تا کندل سعودی ما انتظار یه اصلاحو داریم، چه حالا در جهت روند باشه چه اصلاح قیمتی باشه. برم چارت هفتگی یا بخوام یه نگاهی بندازم توی تایم هفتگی کندل اومده زیر تنکان بسته شده، شکارچی اتفاق افتاده، شادوی زیر رو به پایین داریم، ولی خب از طرفی هم یه قدرتی و روی سر کندله میتونیم در نظر بگیریم که تنکان به حساب میاد. پس اینکه یک دفعه بخوایم پاشیم رو به بالا حرکت کنیم یه کوچولو واسمون سخت‌تر میشه. اینجا این فشاره رو ما توی این باکس سبزرنگه میتونیم ببینیم. پس لازمه این که حرکتی داشته باشیم باکس سبزرنگه هست که یه فشاری داره وارد میکنه و از طرف دیگه هم یه فشاری ما از این زیر داریم که کندلا به شدت جمع کرده و این فنر جمع شده باید به سمت پرتاب بشه. ما نمیتونیم پیش بینیش کنیم، نمیتونیم بگیم کدوم سمته، میتونیم انتظاراتی داشته باشیم، هیچ چیزی 100% نیست که باید منتظر بمونیم ببینیم خبر چجوری میتونه باشه. فعلا کیجن از اون همه تحلیلی که من گرفتم تغییری نکرده. 93 هم همینطور. 63 اون شیبی که داشته رو یکم صاف‌تر شده. اسپن بی هم تغییری نکرده. اسپن آ هم یه کوچولو داره شیبش رو صاف‌تر میکنه. ADX هم قدرت داره. دی ها هم دارن یه کوچولو میان سمت اینکه بخوان کراس نزولی انجام بدن. پس انتظار ما توی هفتگی با این شرایط کلی میره به سمت اینکه ما بخوام یه اصلاحی داشته باشیم، ولی آیا اصلاح اتفاق میفته، اصلاح در حد شادو باشه، تثبیت بده، هر چیزی توی آینده باز باید بررسیش کنیم. میریم تایم روزانه. توی تایم روزانه من گفتم ما داخل ابریم، قاعدتا نوسان چرت و پرت زیاد میتونیم داشته باشیم، قاعدتا روندمون خنثی میتونه باشه. اینجا رو شما یه باکس در نظر بگیرید. ما توی این باکس هستیم و هیچ تغییری نکردیم. رفتیم بالا فیک کردیم، برگشتیم توی باکس باز. اینجا هم یه فیکی میتونسته در نظر بگیریم و این کلا این کندل دیروز رو نگاه کنید. مثلا بادی میبینید شما؟ نه. خب توی ابره همچین انتظاری ما قاعدتا میتونیم داشته باشیم. این کندل امروز با این حالا حجمی که داره میخوره از نظر ADX و این شکل و شمایلی که داره نشان دهنده روند سودی هست واسه ما؟ خیر. چرا خیر؟ گپ بین 60 93 اتفاق افتاده. کندل‌ها بین گپ 60 93 هستن. ADX قدرتی همچنان نخورده با اینکه کندل باره سعودیه.
DI ها نزولی هستن ولی رنجن. 63-93 فاصله که شکل دادن واسه ما خوب نیست. داخل ابری، ابر اسپن آ اسپن بی فلته. تنکانسن کیجنسن یه حالت مقاومتی بالای کندلا قرار گرفتن. کندل های روزای قبل 3 روز تقریبا میشه گفت اصلا کلا بادی نداشته، شکل شمایلی نداشته، پس آنچنان تحلیلی هم نمیتونیم بگیریم. یه نوسان دیروز وارد شده که تو تایم پایینتر بهتون میگم این نوسان چی بوده. پس کلیات روزانه هم همینطور. ما تحلیل کردن تو این شرایط، پوزیشن باز کردن تو این شرایط میتونه واسه خیلی‌ها سخت باشه. اون کسی که میاد میگه آره من بازار رو فهمیدم، آره من اینجا میدونم چیکار کنم، آره بازار مثلا اومد بهم گفت الان باید این کارو کنم، یا واقعا خیلی تحلیلگره که مثلا دیگه نمیدونم چرا داره مثلا ویدیو ضبط میکنه یا مثلا میاد توی سوشال مدیا میگه، مگر اینکه واقعا دوست داشته باشه کارشو، یا داره میاد دروغ میگه. چون میگم که حرف خیلی‌ها رو باور نکنید، خودتون بشینید تحلیل کنید. من دارم دید خودمو میدم، نگاه خودمو میدم. حرف منم حتی نباید در نظر بگیرید. تصمیم گیرنده خود شما هستید، خود شما تحلیلگر هستید. من اون قلابه رو میدم دستتون، میگم شرایط ممکنه چجوری باشه، اخبار رو یه نگاهی با هم میندازین، ولی اینکه کی میاد در آخر تصمیم میگیره، کی پوزیشنش رو باز میکنه، خود شما هستید. پس اینکه بخواید رو حرف من پوزیشن باز کنید، رو حرف هر کس دیگه پوزیشن باز کنید، اشتباه ترین کار ممکنه. من همیشه هم گفتم تا ابدا میگم، من اومدم دیدم و بهتون بدم. بازار 100% نیست، بازار ممکنه نوساناتی داشته باشه که خلاف نظر ما بوده، خلاف تصمیم ما بوده. استاپ همیشه توی بازار هست، استاپ همیشه حاکمه. منم استاپ میخورم، منم نمیتونم پوزیشن باز کنم، پوزیشن منم میپره. با این حال هر چقدر تو تحلیلگر باشی نمیتونی از اونها اجتناب کنی. پس همیشه اینو در نظر داشته باش که اگه من نظری یا دادم، چیزی یا گفتم، فقط و فقط برای تو در حد نظر باشه و در آخر خودت تصمیم میگیری و دید اصلی ها خودت میگیری، نه از حرفای من فقط نیم نگاهی به چارت میندازم و دید خودمو یه جوری بهت میگم که شاید یه چیزی رو متوجه شی که قبلش متوجه نشده بودی. اینا خواستم کلی بهت بگم. الان اتفاقی که داره میفته، ما یک روند نزولی یا دیروز رقم زدیم، همونو برگشت خوردیم، کامل برگشتیم وارد اپ شدیم. کندلا رفتن وارد اپ شدن، فشار حالا از نظر کندلی خیلی به ظاهر زیاده، ولی از نظر ایدیکس اون فشار وجود نداره. دی آی ها دارن سمت هم حرکت میکنن، ولی فشار روند صعودی بهمون نشون نمیدن. اینا همش ضد و نقیض واسه روند نزولیه و صعودی. بالای سر کندلا اینجا بخوام در نظر بگیرم، یه بذار باکس بکشم. خیلی باکس تو باکس میشه، ولی بذار این باکس رو بکشم. اینجا یه منطقه مقاومتی به شدت مهمی واسه ما شکل داده. اسپن بی فلت 60-93 روی هم فلته. امتداد اسپن بی که طولانی هم بوده هست، امتداد 60-93 که طولانی هم بوده هست، که منطقه بسیار مهمی واسه ما شکل داده. دو تا سناریو، یا میاد اینجا رو میشکنه رو به بالا حرکت میکنه، یا میاد ریجکت میشه رو به پایین حرکت میکنه. پس ما چیکار میکنیم؟ ما منتظر میمونیم، دو تا سناریوها رو واسه خودمون آماده میکنیم و انتظار اینو میکشیم که آیا حالا شکسته میشه یا ریجکت میشه. شکسته شده به پایین میخواست حرکت کنه، ما نسبت بهش پوزیشنمون رو باز میکنیم. نه میتونست لانگ بشه، میریم لانگش رو باز میکنیم. نسبت به شرایط یا استاپ میخوریم یا سودمون رو میگیریم، ولی اخبارم باید دنبال کنیم دیگه. بعد اخبارم در نظر بگیریم که بهمون بگه چه شرایطی در بازار حاکمه. فعلا میگم داره یه حجم درست حسابی از نظر کندلی میخوره، ولی از نظر من این حجم کاملا میتونه فیک باشه. من میرم 15 دقیقه خورده پیوت پوینت تا زود واسهتون آپدیت بکنم تا پوزیشنی که بهتون گفته بودم میتونید بگیرید و بهتون بگم که من مثلا 2 روز قبل گفته بودم اونجا اوکی، یه تحلیلم نذاشتم. سر این بوده که واقعا همون پوزیشن اوکی بوده. شاید میتونستید یه کوچولو در حد نیم صدم حالا بالا پایینش کنید که اونم باز دست خودتون بوده و تصمیم گیرندش من نبودم، ولی همون پوزیشن بهترین پوزیشنی بوده که میتونستید انتظارش رو داشته باشید. منطق مقاومتی و حمایتی هم که واسهتون میکشم دیگه باید اعتبارش واسهتون با حرکت دیروز نمایان شده باشه. این حرکت دیروزیه که بیت کوین زد. ببینید دقیقاً کجا خورده، دقیقاً کجا خورده، اومده تو کدوم باکس شادو زده، بعد برگشت ریجکت شده رفته رو به بالا که ما میتونستیم هم متوجه شیم. این پوزیشنه بوده که من 2 روز قبل بهتون دادم، گفتم اینجا حرکت کنه. شما اینجا میمدید با این کندله، با استاپ اینجا تا کف اینجا، اینجا آره. با کف اینجا یه پوزیشن ریسک ریوارد دورا میگرفتید، نوش جونتون میشده. اینجا حالا مثلا ریسکش خیلی زیاد بوده، عادتا شاید نمیتونستید بگیرید. با این کندله شما دیگه میتونستید یه سیو سودی رو انجام بدید. اینا خواستم بهتون بگم که در نظر داشته باشید این سیگنال هایی که حالا به اصطلاح سیگنال، من سیگنال نمیخوام بهتون بدم، بهتون میدم،
باید در نظر بگیرید که خودتون هم یه تحلیل روش بذارید، تصمیمتون رو بگیرید، چون موقعیت‌های خوبی میتونن بهتون بدن. زودترش هم اینجا بوده دیگه، زودترش هم اینجا میتونستید باز کنید، پوزیشن‌ها که ریسیور بهتری میتونست بهتون بده. از دیروز تا حالا کندلا رو به بالا دارن حرکت میکنن. الان حالت اصلاحی داره کندلا واسه ما شکل میده. گفتم اینجا ناحیه مهمیه. قاعدتا بخوایم مثلا اینجاها یکم مکس کنیم، بخوایم وایسیم یا یه نوسانی رو داشته باشیم، تحلیل زمانی بخوام بهتون بگم، به خاطر پی پی آی ممکنه همون ساعت 5 نوساناتی رو داشته باشیم. تحلیل زمانی من همونه، با هیچ موقع تحلیل زمانی نمیگیرم واسهتون. فعلا بخوام دید نزول بهتون بدم، من این دو تا خط پاک میکنم واسهتون. اینو میام میذارم اینجاها. و واسه لانگ هم اینجا فیک هست، اینجا فیک هست، ولی از یه نظری هم سقفی واسه ما هست. پس واسه لانگ هم میذارم اینجا. اگه شکست حمایت شد از طرف خطوط، چون جاموندگی خطوطا داریم می‌بینیم 60 تا 93 فلت شدن و 93 هم همینجوری داره امتداد پیدا می‌کنه. 63 یکم رو به پایینه. اسپن آ اسپن بی دهونه‌شون بزرگ شدن، ثبات روند رو داریم، قدرت روند رو نداریم. بی یکم مثلا جاموندگی داره، 60 93 هم شیبو دارن ولی جاموندگی و گپشون رو دارن. ایدیکس هم آنچنان قدرت یا بهم نشون نمیده، چون دو تا سقف زده، احتمال اینکه رو به پایین حرکت کنه زیاده. از طرف دیگه به خاطر نوسان الانم دی آی ها دارن یه حالت گولزنکی یا بهم نشون میدن. پس انتظار من اینه که بخواد رو به بالا بشکنه. اگه حمایت بود، شرایط اوکی بود، بخوایم رو به بالا حرکتی رو داشته باشیم. اگه نه بخواد ریجکشن، میتونیم به پایین حرکتی رو رقم بزنیم واسه خودمون، ولی خب یکم ریسکیه، چون یه نوسانی رو داشتیم، یکم انتظار استراحت هست و شرایط کلی هم انگار فشارش روی به نزول بیشتره تا صعود، مگر اینکه سناریومون با تغییر اخبار پی پی آی یکم تغییر کنه که لانگ بشه. من دو تا سناریو رو بهتون گفتم، پس نسبت به اون رو تصمیم بگیرید. امیدوارم تحلیل واسهتون مفید بوده باشه. اگر از تحلیل خوشتون اومد حتما لایک کنید، نظر انتقادی دارین توی کامنت واسه من بنویسین. اگرم کلا از تحلیل خوشتون نیومد میتونید دیسلایک کنین. اگه کوینی مد نظرتون هست که من بخوام واسهتون بررسی داشته باشم، میتونید توی کامنت واسم بنویسین. امیدوارم روز خوبی پیش رو داشته باشید. موفق و پیروز باشید.